خانم اینا رو کجا بذارم؟ برو بذار اون طرف. چشم خانم. بیا اینجا. نایلا، یه چیزی رو باید راست بگی. تو از قبل از سرویس خبر داشتی؟ دارین چی میگین؟ چی میدونستم؟ ببین نایلا، من تو رو خوب میشناسم. تو بیشتر از خودت از بقیه خبر داری. چطور شده که تو واقعا نمیدونستی؟ چی رو ندونم هاجر خانم؟ شما بهم بگین ها. همین دیگه که سرویسی که زنده داشت داده طلا نیست، بدلیه. وای خدا، توبه چطور ممکنه؟ جلوی من نمیخواد موش مرده بازی دراری. قسم میخورم هاجر خانم، من یه ذرم خبر نداشتم. اصلا مادر جان چرا باید همچین کاری بکنن؟ این خیلی بده. منم دارم به همین فکر میکنم. برای چه نغمه باید همچین کاری بکنه؟ خجالت نمیکشه؟ به دختر من سرویس تقلبی داده؟ من فکر کردم که شاید چون من خیلی تحصیل کرده نیستم برای همین با اینطوری میکنن، ولی نباید با زویا این کارو بکنن، چون هم دکتره هم دختر برادره. از کجا میدونستم تو قسمت اون رفتاری بدتری از من نوشتن؟ منظورت چیه؟ ولش کنین. میگی یا نه؟ به کسی که نمیگین. ای بابا نمیگم، بگو. خب در اصل مادر شوهرم میگه که زویا از بس درس خونده مغزش خراب شده و اصلا به رسم و رسومای این خونه اهمیتی نمیده. برای همینم به ازمیر یاد دادن که چی؟ که به زویا خیلی سخت بگیره. شاید برای همینم بهش سرویس بدلی دادن که رفتارش عوض بشه. هاجر خانم، من برم؟ منم بهشون نشون میدم. ای بابا، ما هنوز صورت جاریمون رو ندیدیم. میشه ببینم زویا بعد عروس شدن چه شکلی شده؟ فعلا نمیتونی صورت زویا رو ببینی. چرا؟ آخه اول از همه داداش ازمیر باید صورتش رو ببینه. آره؟ مگه من غریبم؟ من جاریتم. ببخشید زن داداش، لطفا ناراحت نشین، اما من به ازمیر قول دادم. اشکالی نداره. سعدیه، لطفا زود برو بیرون ببین ازمیر اومده یا نه. شما دوتا دیوونه شدین؟ آره شدیم. نمیتونی یکم صبر کنی؟ ای بابا فقط برو بیرون دیگه. تا اون برسه 1000 نفر منو دیدن. لطفاً برو ببین دیگه. باشه رفتم. نایلا برای چی؟ منو آوردی اینجا؟ دیدین؟ زویا اون سرویس بدلیه رو ننداخته، سرویس خودش رو انداخته. آره دیدم، دختر ست ما رو ننداخته. من قبلا گفته بودم که مادر جان زویا خیلی اطفالیه. حالا خودتون با چشماتون دیدین؟ همه یه زندگی به خوش کردن مادر گذشت، حالا نوبت دختر است. اون دختره نباید به شما احترام بذاره؟ مادر جون من میگم اگه امروز از این موضوع بگذریم همه زندگیش به حرف شما گوش نمیده. ول کن دخترم، مگه حالا ما سرویس اصل دادی؟ بدلیه دیگه، الکی دعوا میشه. ای بابا مامان جون، تا کی میخواین شما نازشو بکشین هان؟ مگه من میگم که بجنگین؟ فقط به زویا بفهمونین که از این کارش خیلی بدتون اومده. این مادر و دختر باید بفهمن شما فقط دیگه یه جاری نیستین. مادر شوهرین و حق دارین که بپرسین.
این حق شماست مادر جون. نمیخواد الکی بترسین. دیگه هر طور راحتین. بله نغمه. نایلا گفت میخوای بام حرف بزنی. چه حرفیه که نمیتونستی اونجا بهم بگی؟ آره خب میخواستم بپرسم که زویا چرا سرویس ما رو ننداخته؟ سرویس خودش رو انداخته. وای اصلا نمیخوای به روی خودت بیاری. خوبه خجالتم نمیکشی با این سوالت. از چی خجالت بکشم؟ حق دارم این موضوع رو بدونم. الان من فقط جارید نیستم، مادر شوهر زویام. مادر شوهر؟ مامان راست میگن که اگه آدم بیشتر از ظرفیتش احترام ببینه مغزش خراب میشه. چی شده نغمه؟ موضوع چیه؟ بفرما، فقط شما کم بودی. این چه طرز حرف زدنه؟ به همون طرز حرف میزنم که باید با شما آدمای سطح پایین حرف زد. حرف دهنتو بفهم. من پدر شوهر دخترتم. ای بابا برادر، ما اشتباه کردیم دخترمونو به شما دادیم. این اشتباه میشه درستش کرد. شالمو بردار دیگه، چرا لفتش میدی؟ از کی تا حالا منتظر نشستم. چی شد؟ اول اجازه بگیر. اجازه چی؟ برداشتن شالم دیگه. برش دار. خیلی خوشگل شدی. زویا داداش ازمیر، دعوای بدی شده، زود بیاد پایین. تو کی جانے پیار میرا میں کر انتظار